به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. امیدوارم این ویدئوی آموزشی به دست هر کسی که در بازار مالی داره کار میکنه برسه، چرا که نکته بسیار ارزشمندی داره که تا به این ثانیه و ساعت کسی به شما آموزش نداده و خود بنده درک میکنم که چقدر رسیدن به این مرحله و درک به این موضوع حائز اهمیته و چقدر برای خود بنده سخت بوده و هزینه سنگینی از نظر زمانی و مالی داشته تا به این نکته برسم. یه چارت خیلی زیبا خدمت شما آوردم از یکی از سهام‌های بازار سرمایه است و نکته خیلی زیبا و قشنگی رو میخوام خدمت شما تقدیم حضور بکنم. تمرکز و توجه ما در اینجا صرفاً به مسئله آموزش، در نتیجه نام نماد رو نمیاریم و میخوایم یه نکته آموزشی خیلی مهم به شما بگیم. چارت این نمادی که ملاحظه میکنید قیمت سهامش رسیده به 283 تومن که در گذشته هم آذر سال پیش بوده 283 تومن. شما اگر فعال بازار مالی باشی، یکی از کارهایی که میکنی این هستش که وقتی یک اینسترومنت یا نماد به سقف قبلیش میرسه میترسی دیگه، میگی این مقاومت داره، آیا از اینجا اصلاح میده یا رنج میزنه یا رد میکنه و رشد پیدا میکنه. بنده میخوام تو این ویدیو این قضیه رو به شما آموزش بدم که آقا اگر یه نمادی این اتفاق براش افتاد قاطعانه بتونی تصمیم بگیری، نه اینکه 50% احتمال داره بریزه 50% احتمال داره بره بالا. این به درد من نمیخوره. بنده یک دانشجویی بودم که دوست داشتم شغلم و کارم و حرفم بشه بازار مالی. دوست داشتم سرمایه گذاری سنگینی انجام بدم و از محل سود سهام امرار معاش بکنم و زندگی بکنم. این که مثلا میره بالا یا میاد پایین یا 125% اینه یا اکسپنشنش این میشه اون میشه، اینا منو راضی و قانع نمیکنه. این که مکدی واگرایی داره نمیدونم احتمالا میریزه یا شاید واگرایی شکسته بشه به درد من نمیخوره. یه حرف منطقی و قاطعانه به درد من میخوره. پیرامون رسیدن به پاسخ این که زمانی که یک نماد یا اینسترومنت به سقف قبلی خودش میرسه آیا میتواند سقف رو رد کنه یا میخواد اصلاح بده یا میخواد درجا بزنه، پاسخ قاطعش چیه تحقیق کردم و به این نتیجه رسیدم زمانی میتونید قاطعانه، نه احتمال داره بره بالا بیاد پایین، قاطعانه اظهار نظر بکنید که دنبال سایز اون اینسترومنت و نماد باشید. یعنی چی؟ اینجا چارتی که دارید ملاحظه میکنید چارت یک نماد یک سهام در بازار بورسه. شما باید بیایید آذر سال پیش رو نگاه بکنید، بگید آقا این شرکت آذر سال پیش چه سایزی داشته، چه اندازه‌ای داشته، این قیمت سهامه، پشت این قیمت سهام چقدر دارایی داشته، چقدر حقوق صاحبان سهام داشته، چقدر میفروخته، چقدر سود میکنه. همین چارتا. در حال حاضر که دوباره رسیده به 280 تومن، این چارت تعدیل شده است. چقدر میفروشه، چقدر سود میکنه، چقدر دارایی، چقدر حقوق صاحبان سهام. اگر این چارتا در حال حاضر یعنی آذر امسال نسبت آذر سال پیش بزرگتره، یعنی شرکت بزرگتر شده. قاطعانه به شما میگم که اینجا قیمت رو رد میکنه و هیچ مقاومتی وجود نداره. اگر بر اساس پرایس اکشن یا هر مدل تحلیل تکنیکالی اینجا مقاومت تشخیص دادی، داری اشتباه میکنی، چون شرکت بزرگ شده. این شرکت اون شرکت نیست. آن یکی شیر است که انسان میخورد، آن یکی شیر است که انسان میخورد، اما این کجا و آن کجا، این 280 تومن اون 280 تومن نیست، چون شرکت بزرگ شده. این شرکت در زمانی که قیمت سهامش بوده 280 تومن در سال گذشته پی بی 7.7 داشته، یعنی ای پی اس هر سهم بوده 36 تومن. الان که شده 280 تومن پی بیش 5، یعنی ای پی اس شده 56 تومن. سود خالصش رشد کرده. شرکت توانایی ارزش آفرینیش بیشتر شده، فروشش بیشتر شده، داراییش بیشتر شده، سودسازیش بیشتر شده. خود طبیعی ازش که شرکت بزرگتره، پس طبیعی ازش که ارزش بازارش هم میره بالا. اصلا اینجا فروختن اشتباه محضه و یکی از تجارب تلخ معامله گران این هستش که سودای بزرگ از دست میرن چون فروش اشتباه انجام میدن و سود اصلی از دستشون میره. چرا؟ چون همین نکته میرسه به سقف میترسه اصلاح کنه.
اگر شرکت 35 تومن سود میساخته الان هم 35 تومن سود بسازه، اینجا درجا میزنه. اصلاح میخواد بده، اصلاحش کمه، قاطعانه بهت میگم. اگر شرکت 35 تومن سود میساخته الان 25 تومن سود بسازه، قطعا اصلاح میده، اصلاحش هم زیاده. اگر شرکت 35 تومن سود میساخته الان 56 تومن سود میسازه، قطعا رشد میکنه. و شما قاطعیت در تحلیلگری رو در اینجا فقط تو بنیادی به دست میاری، تو هیچ کجای تکنیکال، هیچ کجای تابلوخانی، هیچ اندیکاتوری، هیچ چیز دیگری این قاطعیت رو بهت نمیده. شما یک سیستم معاملاتی باید داشته باشی، قاطع تصمیم بگیری، چون میخوای سرمایه گذاری میلیاردی بکنی، چون میخوای بازدهی میلیاردی به دست بیاری. پس دیگه بچه بازی و این که دیگه میره بالا یا میاد پایین و یا احتمال داره اصلاح بده، احتمال داره فلان بشه، کفش یا شکسته میشه یا کف جدید میزنه یا بهمان میشه، 125% موج یکش میشه، فلان میشه، این حرفا رو یا آدم ثروتمند، یا آدمی که نشسته پای این بازار، یا آدمی که نشسته آقا تمام هم و غم و شغل شده نمیپذیره از شما. شما باید یه حرفی بزنی منطق و دلیل داشته باشه، زندگی عادی اینو بپذیره، بعد از شما هم میپذیره. اگر نه یه همچین چیزی رو از شما نمیپذیره. و بنده به عنوان یه دانشجوی سرسخت نپذیرفتم تا خودم به این نتیجه رسیدم، چون ندیدم کسی به من قاطعانه بتونه حرف بزنه. آقا شرکت الان 130,000 میلیارده، قدیم هم 130,000 میلیارد بوده. اون موقع 18,000 میلیارد میساخته، الان 27,000 میلیارد داره میسازه. پس این الان بدیهی است که اینجا اتفاقا تاییدیه خرید هم داره میده. هر کسی اینجا بفروشه بعداً پشیمون میشه، چون ارزش سهامش رشد پیدا میکنه. خیلی راحت و ساده و منطقی و درست، چون شرکت من بزرگ شده و این دیگه نباید این ارزش بازاری که سال پیش معامله میشده رو تجربه بکنه. اگر از سال پیش ریخته تا اینجا، هم دلایل ریسک سیستماتیک و بازار بوده، مومنتوم و سنتیمنت و روانشناسی بازار میگه، هم کاهش ارزش سودسازی و حاشیه سودش بوده، و اگر هم اینجا کفش بوده که برگشته، هم عمل کرده خودش بوده، هم تغییر دوره مالی از 29/12 به 39 بوده، هم رشد سودسازی و فروشش بوده. شرکت یه شرکتی بوده که میانگین فروشش 9,000 میلیارد تومان بوده، در سال گذشته رسیده بوده به 5,000 میلیارد تومان، الان دوباره برگشته به 9,000 میلیارد تومان. شرکت یه شرکتی بوده که 27,000 میلیارد تومان میتونسته سود بسازه، کاهش سودسازی تجربه کرده به 17,000 میلیارد تومان رسیده، الان تونسته سود بیشتری بسازه. حالا میخوایم بریم توی گزارش مالی اینو ببینیم کجا باید اینو نگاه بکنیم تا به این اعداد و ارقام برسیم. بنده میام توی سامانه کدال، میام اینجا سرچ میزنم، صورتهای مالی رو پیدا میکنم، روش کلیک میکنم، اینجا میارم به شما نشون بدم. این یه صورتهای مالی هستش که شما دارید اینجا ملاحظه میکنید. خب چرا دارید نگاه میکنیم؟ 31 شهریور 403 شرکت سود میساخته 24,700 میلیارد تومان، فروشش 24,700 میلیارد، الان 42,200 میلیارد تومان. شرکت فروشش بیشتر شده. چرا 6 ماه رو آوردم؟ چون هنوز گزارش 9 ماه منتشر نشده. سال پیش 9,000 میلیارد تومان ساخته، الان چقدر داره میسازه؟ 12,000 میلیارد تومان، یعنی 35% رشد داشته. 12,000 میلیارد تومان. کل سال پیش 18,800 میلیارد تومان ساخته، الان 6 ماه 12,000 میلیارد تومان ساخته. ببین 6 ماه 9,000 میلیارد، کل سال پیش 18,000 میلیارد، یعنی سودسازیش و فروشش تقریبا منظمه. یعنی امسال احتمالاً 24,000 میلیارد تومان میتونه سود بسازه. پس شرکت 18,000 میلیاردی الان 25,000 میلیارد تومان میتونه سود بسازه، سودش زیاد شد. این یه نشونه. حالا من میخوام صورت وضعیت مالی هم بیارم. میام اینجا صورت وضعیت مالی. این نشون میده چی؟ نشون میده سایز شرکت، دارایی‌اش چقدر بوده. ببین 29/12 30/12 403 107,000 میلیارد تومان دارایی داشته، تو 6 ماه امسال 120,000 میلیارد تومان دارایی داشته، اول 403 84,000 میلیارد تومان دارایی داشته. یعنی شرکت مد نظر ما رشد دارایی رو تجربه کرده، داراییاش بزرگتر شده.
جمع دارایی نشون میده که دارایی بزرگتر شده. حالا اینجا شما میتونید ریزم بشی و مثلا بگی آقا دارایی ثابت 20000 میلیارد بوده الان شده 23600 میلیارد تومان. اینجا مطالباتش 35000 میلیارد تومان بوده الان شده سرمایه‌گذاری بلند مدت 37600 میلیارد تومان. سرمایه‌گذاری زیاد شده. ببین اول 4 سال 27000 میلیارد بوده الان 37000 میلیارده. 10000 میلیارد سرمایه‌گذاری بلند مدت زیاد شده. خب سرمایه‌گذاری بلند مدت زیاد بشه، دارایی ثابت زیاد بشه، اینا جدا دارایی هستن که میتونه درآمد ایجاد بکنه، سود ایجاد بکنه. پس اینا خودش نشون میده که شرکت بزرگ شده، پتانسیل سودسازی و درآمدزاییش بیشتر شده. سفارشات پیش پرداخت خیلی فرق نکرده، موجودی کالا خیلی فرق نکرده، طلباش زیاد شده چون فروشش بیشتر شده و هنوز وصول نکرده. سرمایه‌گذاری کوتاه مدتش خیلی فرق نکرده، موجود نقدش هم خیلی فرق نکرده. حالا بیایم حقوق صاحبان سهام. اینجا 59400 میلیارد تومان بوده، اینجا 67000 میلیارد تومان بوده، رشد داشته. حالا سود انباشته که اینجا دارید میبینید نسبت ابتدای سال کم شده بخاطر اینکه تقسیم سود انجام داده. اندوخته قانونیش هم رشد کرده. این اندوخته قانونی 10% سود خالصه، 5% سود خالصه تا 10% سرمایه الزامی، یعنی ببینید 10% سود خالصه. اینجا هم 10% سود خالصه. بعد سرمایه شرکت 32400 میلیارد تومان بوده الان بوده 47150 میلیارد تومان. یعنی رشد افزایش سرمایه هم داشته، رشد سرمایه هم انجام شده. خب به قطع این شرکت این مقاومتی وجود نداره و این رشد پیدا میکنه. حالا این یک مثال آموزشیه که شرکت توی سقف قبلیش قرار گرفته. اگر شرکت سقف جدید بزنه که پی بی ای 7 سود جدیدش رو میتونه بسازه، یعنی اگه بخواد 26000 میلیارد بسازه پی بی ای 7 میشه 200000 میلیارد تومان. پس این شرکتی که در حال حاضر 283 تومان داره معامله میشه که با سرمایه 470 میلیارد و 500 133000 میلیارد تومانه، این پتانسیل 50% رشد دیگه هم داره و این میتونه تا 200000 میلیارد تومان برسه. حالا که رسید به 200000 میلیارد تومان دیگه نباید انتظار رشد داشته باشی. یعنی دیگه من دارم با شما این صحبت رو میکنم که آقا الان آموزش من اینه که سقف قبلی رو رد کرده. خب 200000 میلیارد تومان به فرض اینکه سقف جدیدش باشه که تا حالا سقف ندیده، شما الان اونجا کجا میخوای بگی میخواد بریزه؟ من میگم تا 200000 میلیارد تومان چون پی بی ای 7 سود خالصشه. حالا رو 200000 میلیارد تومان وامیسته. گزارش سودسازی دارایی حقوق صاحبان سهام اگه نوید این رو بده که سودسازی شده 35000 میلیارد تومان، پس 35000 میلیارد تومان ضرب داره 7 تا 270000 میلیارد تومان بازم میتونه رشد بکنه. این کف دست راست میخوره، یعنی میخواد این سهام سودش خیلی زیاد بشه. گرفتی چی شد؟ یعنی به جایی که بشینی ببینی که الیوت چی گفت، اکسپنشن چی شد، ابر کم و بارونی شد یا نه، حرف منطقی بزن. 7.5 برابر سود خالص ارزش یک شرکت است. حالا سوال فلسفی این هستش که آقای خسروانی روانی موانی چسبونی به ما، این 7.5 از کجا آوردی؟ 7.5 از اینجا اومده که رابطه پی بی ای بازار بورس با پی بی ای بازار بانک یک رابطه منطقی است در تمام نقاط دنیا. زمانی که نرخ بهره بانکی ما، سپرده بانکی ما 25%، پی بی ای بانکداری ما عدد 4 است. اگر 20% باشه پی بی ایش 5. معمولا 2 واحد تا 3 واحد اختلاف بین پی بی ای بازار بورس بیشتر نسبت به پی بی ای بانکداری است و پی بی ای تی تی ام میانگین 10 ساله ما عدد 8.5 است. حالا این ارزمنده یک ارز کلی است در خصوص صنایع و شرکت‌ها بنا به شرایطشون، تحت توسعه داشتنشون، انتظاراتشون، آینده صنعت، مسائل مشکلاتش میتونه مقداری متفاوت باشه. ما سهم داریم تو بازار بورس پی بی ای 10 داره معامله میشه، یکی از دلایلش اینه که کوچیکه، یکی از دلایلش اینه که ریسک نداره، یکی از دلایلش اینه که تو صنعت خوبیه. سهم داریم تو بازار بورس پی بی ای 4.5 معامله میشه، یکی از دلایلش اینه که مطالباتش زیاده، یکی از دلایلش اینه که دوره وصول مطالباتش طولانیه، پس کیفیت سودش پایینه. صنعت اوضاع جالبی نداره، آینده خیلی جذابی نداره و تحت توسعه وجود نداره. پس دلیل و منطق‌های متفاوتی پیرامون تارگت سهم وجود داره. اما در خصوص این نماد با توجه به صنعت پرپتانسیل، با توجه به تحت توسعه‌ای که داره، اول زنجیره ارزشه، پی بی ای 7.5 تا 8 میتونه تارگت سودسازی شما، تارگت ضرب از سودسازی، تارگت ارزش بازار معقول منطقی به شما بده.
پس رسید به 200,000 میلیارد تومان با سودسازی 26,000 میلیارد تومان. اگر تارگت نجومی 270,000 میلیارد میدی، این باید سودسازیش رشد بکنه. این باید بتونه این دفعه 38,000 میلیارد 37,000 میلیارد تومان سود بسازه، 35,000 میلیارد تومان سود بسازه. شما نمیتونی الکی بگی که آقا این ابزار تکنیکال مد شماری رو کشیدیم مثلا بالا، این تا 500,000 میلیارد هم میتونه بره. نمیره. من بهت بگم نمیره. بی خود امید و واهی به خودت نده که داراییاتو بیای بفروشی بریزی تو بورس خودتو بیچاره کنی. نکن. به شرط این سودو میتونه، این ارزش بازار رو میسازه که این ارزش سودسازیش انقدر بشه. دیگه فکر کنم پول نمیخواد بیاد، باید برم حموم. چون خیلی داره میخواره. بازار ما بازار خیلی منطقیه. سرمایه گذارم سرمایه گذار باهوش و آدم منطقی و درستیه. یه چیزی رو به شرطی پول پاش میره که بیارزه. بالای 7.5 برابر سود خالص هم هیچ کسی پول پای هیچ سهمی نمیده مگر استثنا داشته باشه. در شرایطی که زیر 5 برابر سود خالصش باشه پول پرداخت میکنه. چون به فرض رشد سودسازی بالاتر از تورم، پی بی زیر 5 ساله بر نمیگرده، زیر 3 سال برمیگرده. فرض بفرمایید که این شرکت در حال حاضر 130,000 میلیارد تومنه و میخواد 25,000 میلیارد تومن سود خالص بده. دوره مالی 39 25,000 میلیارد تومن سود خالص رو به شما میده، تقسیم میکنه، بهای تمام شده شما میشه 105,000 میلیارد تومن. حالا سال دیگه 50% میخواد رشد کنه، 37,000 میلیارد تومان میخواد بسازه. حالا اگر 105,000 میلیارد تومان 35,000 میلیارد تومان من کم بکنم، بهای تمام شده شما میشه 70,000 میلیارد تومان. حالا 35,000 میلیارد تومان 50% رشد بکنه میشه 52,000 میلیارد تومان. این 3 ساله پولت برگشت. سال چهارم بره رو 50% رشد که 75,000 میلیارد تقسیم کنه، رسما سود پولتو برداشتی و سودت هم داره میگیری. پس پی بی زیر 5 یا عدد هولوش 5 بازگشت سرمایه 3 ساله است، نه 5 ساله. به فرض اینکه 50% سالانه میتونه رشد بکنه. 50% هم که انسان تورم هنر نداشته، بالاتر از اون رشد بکنه میشه شرکت خوب. یعنی اگه شرکتی سودش 70%، 80%، 90% سالانه رشد بکنه، رسما شما سال سوم پولتو برداشتی رایگان شده. پس خریدار تو بازار بورس ما رو پی بی زیر 5 به شرطی که شرکت و صنعت خوب باشد، چون بازگشت سرمایه زیر 3 سال است و نرخ سپرده بانکی 25% است و بازگشت سرمایه پول در بانک 4 ساله، با ولع سهام رو میخره. اصلا هرس میزنه جهت خرید سهام. منطق هم داره، چون آدم عاقلیه. تعداد کسانی که اینو میفهمن 200,000 نفرن. کلا تعداد کسایی که اینو میفهمن تعدادش از 200,000 نفر خیلی کمتره. 200,000 نفر الان داره تو بازار کار میکنن، از این 200,000 نفر 50,000 نفر میفهمن. 150,000 نفر اینو نمیفهمن. یعنی میاد تحلیل میکنه، متوجه نیست بابا بازار سهمی رو میخره که تقسیم سودش بالا، سود نقدی میبره، چون بازگشت سرمایه 3 سال است. سهمی که تقسیم سودش پایینه برای بازار ارزش نداره، اینو متوجه نمیشه. بازار دنبال سهمیه که پی بی زیر 5 داشته باشه، چون بازگشت سرمایه 3 سال دنبالشه، چون بانک داره 4 سال برگشت سرمایه داره. میگه آقا ما به جای 4 سال میایم اینجا هم زودتر پولمون رو میگیریم، هم تو سهام هج تورم داریم میریم. این میشه روش درست و اصولی تحلیل سرمایه گذاری و سهام. حالا دوست داری توصیه بهت کردم اینو یاد بگیری و اینکه رعایت بکنی، یا نه هر کاری که دلت بخواد برو بکن. در انتها شما به همین میرسی، چون من مسیری که شما داری میری رفتم. ماحصل 14 سال تجربه، دانش، مطالعه آکادمیک تا دکترا حسابداری و غیر آکادمیک هم رو در اختیار شما میذارم، چون دوستتون دارم. دوست دارم که شما موفق بشید و زودتر از بنده موفق بشید. من اگه 14 سال وقت گذاشتم به اینجا رسیدم و پوستم کنده شد، دوست دارم شما خیلی زودتر به این موفقیت برسید. خیام میگه آنان که محیط فضل و آداب شدند، در جمع کمال شمع اصحاب شدند. ما دوست داریم در یک محیطی که دنبال دانش و ادب هستن، دنبال یادگیری هستن، دنبال کمال هستن، آگاهی هستن، قدرت هستن، موفقیت هستن،
ما بیایم شمع اصحاب بشیم، شمع بشیم، خودمون رو بسوزونیم، دیگران چی بشن؟ دیگران آگاه بشن. چرا؟ به خاطر اینکه بشر بتونه سریعتر موفق بشه، نسل به نسل ما روی کره زمین بتونه زندگی بهتری رو تجربه بکنه. من اگه 14 سال وقت گذاشتم به این برسم، شما تو 2 سال به این برسیم. آنان که محیط فضل و آداب شدند، در جمع کمال شمع اصحاب شدند. حالا اینجا شو ببین چی میگه، ره زین شب تاریک نبردند برون. یعنی میگه الان که خسروانی داره به شما اینا رو میگه که میگه آقا من این راه تاریک رو روشن کردم برات، راه درستش اینه، قاطعانه اینه، روش درستش اینه. میگه ره زین شب تاریک نبردند برون. خیام میگه بازم این نتونسته این کار برای تو بکنه. این چرا؟ چون دائم بازی عوض میشه، با گذر زمان همه چی تغییر میکنه. اینی که من دارم به شما آموزش میدم الان چون کسی نمیدونه شما آموزش میدی استفاده میکنی، وقتی همه بدونن دیگه کارایی نداره، مدلش عوض میشه. برای همین میگه ره زین شب تاریک نبردند برون، گفتند فسانه یا در خاک شدند. فسانه داره میگه خسروانی. چه حرفا کدومه؟ اگر فکر میکنه به یقین رسیده، تنها چیزی که یقین داخلش هست کلمه یقینه، نه موضوعی که یقین رو بهش نسبت بدی. و داره درست میگه، داره درست میگه. پس ما سعی میکنیم با توجه به خیرخواهیمون دانش و تجربه و مهارت رو به نسل دیگر منتقل بکنیم تا زمان کوتاه بشه. به این معنا نیستش که اون دیگه هیچ کاری نداره، اون در آینده دوباره اون باید شمع اصحاب بشه، ره زین شب تاریک نمیبره بیرون. ما الان در حال حاضر در قرن 21 با این همه پیشرفتی که در تکنولوژی صورت گرفته هنوز خیلی چیزا رو نمیدونیم. مثلا نمیدونیم داخل سیاهچاله چی هستش و نمیتونیم یه سری چیزا رو اندازه‌گیری بکنیم مثل حماقت انسان‌ها رو. این جمله از انیشتین بود. خب نمیتونیم. ما هنوز واقعا توانایی 100 خودمون رو نمیدونیم چیه. خب پس هنوز نتونستیم این کار بکنیم. پس خیام اگر هم داره این شکلی میگه به یک دید کلان هممون رو داره میگه 8 میلیارد آدم یه سریاشون شمع اصحاب شدن ولی هنوز هم نتونستن این راه تاریک بیان بیرون. اینجا بنده موضوع رو شخصی سازی راجع به بازار بورس کردم، خیام راجع به زندگی میگه. خیام راجع به زندگی میگه، اما راجع به زندگی من قبول ندارم. چون ما یه سری انسان‌های بسیار شریف و دوست‌داشتنی و اساتید دلها، اساتید عشقها، انسان‌های مورد محبت خداوند قرار گرفتن داشتیم که واقعا این راه تاریک رو روشن کردن. راه موفقیت در این دنیا از نظر انسانیت، درستی، رشد، شکوفایی روشنه و ما انسان‌های بسیار زیادی داشتیم که راه تاریک رو برای ما روشن کردن و جهانبینی خیام رو توی این قضیه بنده به شخصه نظرم این هستش که قبول ندارم. حالا قبول ندارم خیلی مهم نیست نظر من، ولی به نظر بنده اینجا جهانبینی که خیام نسبت به زندگی داره من نیستم باش. ولی در خصوص این مورد که اینجا مساقش رو خودم عرض کردم، بله من قبول دارم. یعنی در آینده باز هم همه اینا تغییر میکنه. چرا؟ چون آدمای پولدار آدمای باهوشی هستن و از یه مرتبه به بعد دنبال پول نیستن، دنبال بازی هستن و بازی رو دائم تغییر میدن و این تغییر بازی جذابیت زندگی هم ایجاد میکنه. یه زمانی بود شرکت‌ها تقسیم سود میکردن، بعد افزایش سرمایه از منابع نقدی و مطالبات میدادن، پول خارج میکردن. الان میان قبل از مجمع عمومی عادی افزایش سرمایه میان عمومی عادی سالیانه یه افزایش سرمایه میدن، بقیه سوسام تعلق نمیگیره. این برعکسش کردن. آدمای باهوش و نابغه و ثروتمند واقعا از یه مرتبه به بعد دنبال پول نیستن، دنبال بازی هستن که ارضای روح و ذهنشون بشه. اونو شما نمیتونی بگی که تموم شد. بنده در سال 99 آموزش افزایش سرمایه دادم و افتخار میکردم که کاملترین دوره افزایش سرمایه است. امروز بازم ویدیو میگیرم به دوره افزایش سرمایه اضافه میکنم، میگم اینو هنوز آموزش نده بودم، باز یاد بگیرید. 5 ساله دارم آموزش میدم، باز میگم نکته جدیده. چرا؟ چون شرکت ها روشاشون رو عوض میکنن. پس شما نمیتونی بگی که به ته دانش رسیدی. همینجور با گذر زمان هی تغییر میکنه، شما باید تغییر بکنید.
ولی تو زندگی راه روشنه برای کسی که از صراط المستقیم عبور میکنه. راه روشنه. من اعتقاد دارم در این زندگی کسی بخواد به موفقیت معنوی برسه، راه روشنه، راه تاریک نیست و فسانه نگفتن. اتفاقا یقین و قاطعیت و درستی و انسانیت رو خیلی ها قشنگ و زیبا آموزش دادن. امیدوارم در زمینه مسائل مالی همیشه دانشجو باشید، در زندگی هم دانشجو باشید و همیشه به مراتب موفقیت بالا و بالای انسانی و موفقیت مادی هم برسید، چون در کنار موفقیت معنوی وقتی شیرینه که مادیات هم باشه. خدا حفظ بکنه همه رفتگان رو. یکی از عزیزان دلم خدا رحمتش بکنه، رفته بودیم که عمل قلبش رو انجام بده، گفتش که آقا مثلا هزینه عمل شما میشه مثلا 50 میلیون تومان. اون موقع 50 میلیون تومان خیلی پول بود. گفت آقا من این عمل انجام نمیدم. گفت آقا یعنی چی انجام نمیدیم؟ گفتیم بابا جان این باید انجام بدی، این عمل مهمیه، بالاخره دکتر گفته کاری. گفت آقا این 50 میلیون از من بگید، من دیگه قلبم کار بکنه پول نشه باشم، اون زندگی به درد من نمیخوره. این زندگی وقتی شیرینه که پولم باشه، وقتی من خوب بشم پول نشه باشم، زندگی ارزشی نداره. جهت مزاح عرض میکنم. امیدوارم همیشه در همه مراحل زیبای زندگیتون همه موفقیت ها رو به دست بیارید. اگر کسی در زندگی دیپلم زندگی بگیره در همه جا موفق میشه. عزیزمی تا ویدئوی بعدی خدا نگهدار. حدس بزنید کدوم نماد بود بررسی کردیم. قاطع باشید، 50% پتانسیل رشد داره. صرفا جهت آموزش بوده این ویدئوی آموزشی، بنابراین اسم نماد اشاره نشده و نمیشه و نخواهد شد. اما دوست دارم ببینم حدس شما در این زمینه به چه صورتیه، تا چقدر تسلط دارید نسبت بازار. براتون بهترین رو آرزو میکنم. از دلم